سلام دوستان، امروز میخوایم با هم بریم به جزیره‌ای در دریای خزر به نام جزیره آشوراده. لطفاً همراه من باشین. جزیره ها از منحصر به فردترین زیستگاه های روی زمین هستند و همیشه دیدنشون جالب بوده. کشور ما هم جزیره های زیبایی در خلیج فارس داره که از مقاصد پرطرفدار گردشگرانه. اما اگر به دنبال جزایر دریای خزر در نزدیکی ایران باشین، تنها یک گزینه دارین: آشوراده یا همان جزیره آشوراده. جزیره‌ای که روزگاری جزو قلمرو ببر مازندران بود و امروز هم اسبای وحشی نژاد ترکمن و دیگر حیوانات مانند گراز، روباه و غیره در آن حضور دارند و همچنین بیشتر ماهی خاویار دریای خزر در اطراف اینجا صید میشه. آشوراده یا آشورآدا تنها جزیره ایرانی در سواحل دریای خزر یا همون خلیج گرگانه. سطح آشوراده 800 هکتاره در منتهی علیه شرقی شبه جزیره میانکاله در شهرستان بهشهر استان مازندران ایران و در 3 کیلومتری بندر ترکمن و 23 کیلومتری گرگان واقع شده. بیشتر از 40% خاویار ایران در نزدیکی جزیره آشوراده تولید میشه. از طریق بندر ترکمن میشه به این جزیره رسید. پس برای رسیدن به این تنها جزیره شمالی کشور باید خودتون رو به گرگان و در نهایت به بندر ترکمن برسونین. برای سفر به استان گلستان 3 گزینه جاده، قطار و هواپیما در دسترس هستن. با توجه به شرایط و حال و هوای خودتون میتونید یکی از این گزینه‌ها رو انتخاب کنید. تو سوله مگه نمی‌بینی؟ آقای دارم میام تو بازار. شو خودت چی می‌رفتی؟ هیچ جا برو. دوستای عزیزم، در ویدیوی بعدی حتما بازار ساحلی بندر ترکمن رو بهتون نشون میدم.
آشوراده با بندر ترکمن 10 کیلومتر و با گرگان 40 کیلومتر فاصله داره. از اسکله بندر ترکمن باید با قایق خودتون رو به جزیره برسونید و سفر دریایی کوتاهی خواهید داشت. از اونجایی که تنها مسیر دسترسی به جزیره از طریق دریاه، باید بلیت رفت و برگشت تهیه کنین و بعد از گذراندن اوقاتی خوش در جزیره دوباره به بندر ترکمن یا گرگان برگردین. بلیط ها هم به این صورته که برگشتتون هیچ محدودیت زمانی نداره و لازم نیست حتما همون روز به بندر ترکمن برگردین.
یعنی 300 تومان میدونه یا چند؟ شما بلیط دادین؟ این جزیره تا سالهای پیش با امکاناتی مثل پاسگاه ژاندارمری، شرکت تعاونی روستایی، مدرسه راهنمایی، مغازه، مسجد و حسینیه بیش از 1000 نفر سکنه داشت که به مشاغل دامداری، کارگری، پیشه‌وری و ماهیگیری مشغول بودند. اما در سال 1372 به علت بالا اومدن سطح آب دریای خزر و رخ دادن سیل مردم جزیره اونجا رو ترک کردند. قسمت جلوش تأسیسات اداره شیلات کارش سیل محیط خاویاره. کلاً خود جزیره آشکارو فقط همین تأسیسات اداره شیلات هستش. پشتش هم که کلاً چه جنگل اناتوس و دمشق و اینا. خود جزیره هم دست محیط زیسته. کسی هم زندگی نمی‌کنه. قبل سال 1370 یه 300-400 تا خانواده زندگی می‌کردن. سال 70 که هستن که روسیه رود بلغار رو به دریای خزر باز کرده. جزیره رو خالی از سکن هست. پشت این تحصیلات هم یه رستوران غذاخوری فقط داره. آثار مغازه و چیزا داخلش هست. چقدر تو پایین نمونید؟ نمی‌دونم 1-2 ساعت باشه. نه 1 ساعت. 1 ساعت. شماراتو بگیرم زنگ بزنم در دقیقه قبلش. ساعتت ببین چند دقیقه تایم برگشت تو رنگ داره. 12 1 اینجا باشه. باشه. با یک جان با یک میگم با این میرسه. باشه. بیشتر شد فقط یه هزینه جدا می‌خوره. ما 1 میایم اینجا. من دیدم آقا فرشیدین خودت میدانی آقا نه بریم اما خطر نزدیکه. خطری که نه تنها محیط زیست بلکه کل خلیج گرگان رو تهدید میکنه و تصویری تلخ از آینده‌ای رقم میزنه که در اون نه خلیجی هست و نه محیط زیستی که به اون افتخار کنیم. خلیج گرگان که سواحل 2 شهر مهم گلستان از جمله بندر ترکمن و بندرگز رو از آن خودش کرده، طی سالهای اخیر هر روز بیش از گذشته پسروی میکنه و طوری که با این وضعیت اثری از این خلیج متاسفانه باقی نخواهد گذاشت.
تغییرات هیدرولیکی، اکولوژی، اقلیمی و کاهش بارش و مدیریتی که روسیه بر رودخانه ولگا عمل میکنه از جمله عوامل پسرفت آب خلیج و خشک شدن اون به ویژه در سواحل بندرگز، بندر ترکمن و شبه جزیره آشوراده است. رودخانه ولگا متعلق به کشور روسیه 80% آب دریای خزر رو تأمین میکنه، در حالی که روسیه سهم حق آب رو کاهش داده و اون رو صرف تأمین آب مورد نیاز کشاورزی خودش کرده. بعضی از مسئولین میگن که پروژه لایروبی کانال آشوراده که با هدف احیاء خلیج گرگان در دستور کار قرار گرفته پشتوانه کارشناسی نداره و از نظر علمی و کارشناسی در اولویت‌های کمک به خلیج گرگان و تالاب میانکانه قرار نمیگیره. برخی دیگر از مسئولین میگن برای کاهش آلودگی آب خلیج گرگان قبل از اینکه به فکر لایروبی و انتقال آب از دریا باشیم باید منبع آلودگی رو کنترل کنیم. خلاصه هنوز هیچ اقدام مفیدی برای نجات جزیره آشوراده انجام نشده. سلام. چقدر نازی. چطوری؟ خب بریم سراغ ادامه داستان. برخی از مورخان اعتقاد دارن که آشوراده یا همان جزیره آبسکون بوده که در زمان حمله مغول به ایران سلطان محمد خوارزمشاه به این جزیره فرار میکنه و همونجا در سال 1220 میلادی میمیره. اینجا خونه ارواحه. ارواح آشوراده. هر کسی رفته توش زنده بیرون نیومده. نه خیلی هم خوفناک نیست. هر کی رفته توش زنده اومده. خیلی خونه قشنگیه. دوست دارم یکی دو شب توش زندگی کنم. این شبه جزیره در زمان صفوی به عنوان شکارگاه مورد توجه قرار گرفته و به این سبب دژهایی در این جزیره بنا شده. در سال 1837 این جزیره با وجود اعتراض ایران به دست نیروهای روسیه اشغال شد. پس از این اشغال نیروهای روسی تا چندین دهه پاسگاه نظامی در اونجا داشتن. کاش درش باز بود میشد بریم داخل.